پنجشنبه 30 دی ماه ساعت 8:30 صبح ساختمون پلاسکو آتیش گرفته طبقه دهم برو قرآن برج مغازه‌مون داره آتیش میگیره. فرمانده اعلام وضعیت بحرانی میکنم. امیدوار خیلی از سازمان باید کمکمون. اطلاع داده بود سپاه که ساختمون نخلیه کنید منتها 1 ساعت قبل از فرو ریزشش. پایینم داره انفجار اتفاق میفته. اومد پایین. مجموع شهدای آتش نشانی در نفرشونی‌های این حادثه حد اکثر 25 نفر است. بگو شهرها برسونید ما بی کسیم، ما آتش نشانا بی کسیم. بنیاد یادش باشه پلاسکو باید باشه. با این متفق القول هستیم که از وقتی که پروانه داده بشه ما انشالله 2 سال اینو بسازیم. فاجعه سقوط ساختمان پلاسکو سوالات زیادی رو پیش آورده که بعد از گذشت بیشتر از 1 سال هنوز پاسخ روشنی به اونها داده نشده. فاجعه پلاسکو ابعاد جدیدی هم پیدا کرده. عمل نکردن مسئولان به وعده هاشون برای جبران خسارت‌ها کسبه خشمگین رو به خیابون‌ها کشوند. می‌جنگیم، می‌میریم، حقمونو می‌گیریم. بعد از گذشت ماه‌ها از این فاجعه هنوز وعده‌های مسئولان برای رسیدگی به وضعیت قربانیان عملی نشده و حتی صدای اونها در رسانه‌های داخلی کمتر شنیده میشه. ما باید این دردمون رو به کی بگیم؟ میگن آقا با خبرنگارهای خارجی هم مصاحبه نکنیم، ولی کدوم خبرنگار داخلی اومد بگه آقا دردتون چیه؟ ای کاش صدای ما رو یکی میشنید. از ابتدای این ماجرا حرف و حدیث‌های زیادی شنیده شد راجع به قدمت ساختمان پلاسکو و آسیب پذیریش. اینکه مالکش کی بوده و در حال حاضر چه کسی مسئول این مشکلاته. پس بهتره قبل از هر چیز نگاهی به تاریخچه این ساختمان بندازیم. پلاسکو در سال 1341 در 17 طبقه و با ارتفاع 41 متر به عنوان یکی از مرتفع‌ترین ساختمان‌های تهران قدیم قد برافراشت. پلاسکو ساختمانی بود با اسکلت فلزی از جنس فولاد که از مصالح رایج در کشورهای پیشرفته هم عصر خودش ساخته شد. ساختمان پلاسکو به وسیله حبیب القانیان ساخته شد. اون که از تاجران خوشنام کلیمی این دوره محسوب میشد، شهرتش رو دست کم مدیون 2 چیز بود: موفقیت اقتصادیش و فعالیت‌های خیریه‌اش، حتی وقتی پای ساختن یک مسجد در میون بود. مسجدی که به حسینیه ارشاد معروف شد و محل سخنرانی‌های کسانی چون علی شریعتی و محمد مفتح، تئوریسین‌های انقلاب 57 شد. احتمالاً حبیب القانیان در زمان اعطای این کمک‌ها فکر نمی‌کرد گروه‌هایی که در این مراکز مذهبی رشد می‌کنند در سال‌های بعد زمینه‌ساز انقلابی گسترده بشن. انقلابی که با اعدام و محاکمه شروع شد. حبیب القانیان صاحب ساختمان پلاسکو هم گرفتاری یکی از همین محاکمات شد و به اتهام جاسوسی برای اسرائیل در اردیبهشت ماه سال 1358 تیرباران شد. کمی بعد از این واقعه ساختمان پلاسکو به تصاحب بنیاد مستضعفان در اومد. در ابتدا قرار شد که درآمد حاصل از این ساختمان تصاحب شده صرف مستضعفان بشه که البته کسی از چند و چون اون اطلاع دقیقی نداره. اما مسئله مهم در اینجا اینه که بعد از این تصاحب بنیاد چه فعالیتی برای حفظ و نگهداری این ساختمان کرده. نماینده های خود پلاسکو سالیان پیش رفته بودن اونجا، گفته بودن آقا شما به عنوان صاحب ملک نمیخواید به این پاساژ یه مقدار برسید. هیچ کاری نکرد، مجبور شدش که نماینده خودش تشکیل بده، شورا تشکیل بده پلاسکو تا شورای ساختمون مثلا نظارتش. به عنوان یه مالک هیچ کاری نمیکرد، فقط ایشون یا اجارهشو میگرفت یا اگه ملکی جابجا میخواست بشه 11% 12% از ما میگرفت. قسمتی از شکایت‌های کسبه از عدم رسیدگی بنیاد در مورد این ساختمان مربوط به شکل مالکیت پلاسکو بود. بر اساس گزارش‌های موجود، کسبه به دلیل عدم مالکیت امکان بیمه کردن واحد تجاری رو نداشتند و وظیفه نگهداری ساختمان قانوناً بر عهده مالک اصلی یا بنیاد بوده که نه تنها به ایمنسازی ساختمان بلکه حتی به بیمه کردن ساختمان و مغازه‌ها هم اقدام نکرده. مشخص نبودن مسئول نگهداری از ساختمان
زمینه‌ساز مشکلات متعددی برای نگهداری از ساختمان پلاسکو شد، مثل عدم وجود سیستم اطفای حریق یا وجود پله‌های اضطراری و غیره. اما صبح روز حادثه اتفاقات دیگه‌ای هم افتاد که مسئله رو پیچیده‌تر از یک آتش سوزی کرد. ساعت 7:58 صبح شخصی با تماس با آتش نشانی خبر از یک حادثه میده. ساختمان پلاسکو آتش گرفته، طبقه دهم طرق قرآن بود مغازه‌مون داره آتش میگیره. قبل از رسیدن نیروهای آتش نشانی، آتش اونقدر گسترش پیدا کرده بود که به مدت 3 ساعت و نیم نیروها در حال مهار آتش بودند. سیستم برق غیر استاندارد و وجود کپسول‌های گاز پیکنیکی در کنار انبوهی پارچه و مواد قابل اشتعال فاجعه‌ای رو در طبقات 10 و 11 ایجاد کرد که مهار اون رو بسیار سخت کرد. اما با تلاش پیگیر آتش نشانان بالاخره آتش برای ساعتی متوقف شد و دود سفیدی که برای آتش نشانان به معنی مهار شدن آتش ظاهر میشه. با امیدواری که به مهار آتش ایجاد شده، گزارشگر صدا و سیما که معمولاً باید خبرهای خوب رو اعلام کنه، آماده اعلام گزارشش میشه. درست در زمان فروکش کردن آتش و بعد از پلاتو پایانی ما، حریق گسترده ساختمان پلاسکو تهران مهار شد. نگرانی اصلا برای شهروندان وجود نداره. دود گرفتگی و عملیات لشکری و عملیات پایانی هم در دستور کار قرار گرفتن شده. فکر می‌کنم به ساعت دیگه وضعیت خیلی از این بشه. با سلام مجدد خدمت شما و تمام بینندگان عزیزتون. متاسفانه همونجور که ساختمون ریخت، برو ساختمونه، متاسفانه همین الان ساختمون فرو ریخت. برو اونور. متاسفانه همین لحظه ساختمون پلاسکو فرو ریخت. شهروندانی که شاهد این اتفاق بودن هم انتظار نداشتن آتشی که تقریباً مهار شده بود و در طبقات بالایی ساختمون بوده باعث سقوط پلاسکو بشه. داره میریزه ریخ وای. آتش نشانان هم بنابر تجربهشون انتظار این اتفاق رو نداشتن. اصلا هیچکی فکر نمی‌کرد که اون ساختمون بیاد پایین و بخوان تخلیه بکنن. خودمونم اگه مثلا تو صحنه حادثه بودیم میرفتیم و حریق رو می‌خواستیم اطفا کنیم. تقریباً هیچ کس انتظار اون رو نداشته که آتشی که مهار شده و محدود به طبقات بالایی پلاسکو بوده باعث فروریزی ساختمون بشه. پس چرا این اتفاق افتاد؟ طبق معمول در ابتدا مردم شاهد پاسخهای متناقض مسئولان بودند. تناقض از اونجایی شروع شد که مسئولان در مورد انفجارهای قبل و همزمان با تخریب‌ها صحبت کردند. بعضی با شتاب زدگی از مواد اشتعالزا صحبت کردند که مشخص نبود دقیقاً منظور از این مواد چیه. بعد از یک مرحله مهار آتش، 2 مرتبه به خاطر همون انفجاری که در طبقه 10 به خاطر بحث‌های در واقع مواد مشتعل کننده‌ای که اونجا بود اتفاق افتاد. بعضی دیگه به طور مشخص وجود گازوئیل رو علت این انفجارها در طبقات بالایی دونستن. به اصطلاح مخازن گازوئیل داشتن در طبقات، نه در منفی زیر زمین، چون تأسیساتشون زیر زمینه. اونجا هست، هنوزم اون منبع گازوئیل اون زیر زمین هست. اما خیلی زود روشن شد که اساساً گازوئیلی در ساختمان نبوده و علاوه بر این ساختمان اصلاً به گاز شهری وصل نبوده تا انفجارها رو گردن گاز شهری بندازیم. نظریه دیگه‌ای که مطرح شد وجود کپسول‌های گاز یا پیکنیکی‌هایی که در ساختمان وجود داشته. اما تصاویر انفجارهای بزرگتری رو نشون میده. یکی از مسئولان آتش‌نشانی تهران در این مورد نظر متفاوتی داره. پیکنیکی اصلا نمیتونه یه همچین ساختمون رو بیاره پایین، یا مثلا منبع گازوئیل اصلا امکان انفجار نداره. یه بار که مهار شد اعلام هم کردن، بعدن چی شد؟ نه مهار شد، بعدن دوباره که آتش‌نشانا که داشتن کار میکردن یه انفجار شدیدی داخلشون رخ داد. به یک باره چند انفجار پیاپی بسیار شدید در طبقات بالایی این ساختمان اتفاق افتاد، به گونه‌ای که تمام شیشه‌های 15 طبقه از هر 4 طرف متلاشی شده. حجمی از لباس‌ها و کالاهای تولید شده به بیرون پرت شد و ظرف چند ثانیه تمام 15 طبقه متاسفانه تخریب شد.
دیدگاه اول که در 2 گزارش رسمی اومده مدعیه که وجود موادی مثل پارچه و سیمکشی نادرست ساختمون و نبودن سیستم اطفای حریق استاندارد باعث وقوع این حادثه شده. یکی از این 2 گزارش متعلق به مجلس شورای اسلامیه که ذکری از انفجارها نمی‌کنه و سقوط برج رو هم توضیح نمیده. گزارش دوم که به اون گزارش ملی پلاسکو گفته میشه بیشتر مشغول به دادن هشدارهای ایمنیه تا توضیح سوالهای حساس. فروریزی این ساختمان یک نارسایی انباشته شده در طول تاریخ چند دهه اخیر کشور درش تقصیر دارن و از این بابت باید همه ما بیدار بشویم. به طور خلاصه این گزارش تخریب رو اینطور توضیح میده: آتش در طبقات 9 و 10 باعث کاهش مقاومت سازه ساختمان که فولادی حذف شده. به همین دلیل طبقات بالایی شروع به ریختن میکنن. این تخریب تا طبقات پایین ادامه پیدا میکنه و کل ساختمون تخریب میشه. سناریوی فرضی که توی این گزارش اومده نکات زیادی رو بی جواب میذاره. یکی از مهمترین ابهامات نقش انفجار هاست که این گزارش اون رو چندان جدی نمیگیره. چیزی که صدها نفر از شاهدان در صحنه وجود اون رو تایید میکنن. این گزارش اعلام میکنه که انفجارهایی که ما در تصویر میبینیم حباب آتش هستن که به صورت دود از پنجره ها به بیرون دمیده شدن. حباب آتش به حجم متراکمی گفته میشه که به خاطر فشردگی به صورت یک انفجار ملایم از یک فضا مثل این بیرون میزنه. طبق ادعای نویسندگان گزارش اتفاقی شبیه به این در سقوط برج پلاسکو رخ داده، یعنی طبقات روی هم ریختن و حباب آتش از هر طبقه بیرون زده. اما چیزی که ما در تصاویر پلاسکو میبینیم حجم قابل توجه اشیاییه که همراه با انفجار به بیرون پرتاب میشن، چیزی که در انفجارهای قوی مثل این اتفاق میفته. گزارش ملی پلاسکو بیشتر از اون که روشنگری کنه ایجاد ابهام میکنه. تلاش من برای تماس با نویسندگان این گزارش هم موفقیت آمیز نبود. بنابراین به سراغ گزارش دیگه ای رفتم که توضیح متفاوتی رو در مورد تخریب پلاسکو میده. این گزارش رو گروهی از مهندسان و معماران مستقل در آمریکا تهیه کردند که مستقل از دولت آمریکا عمل میکنند و پیشتر هم گزارش‌های جنجالی در مورد حادثه 11 سپتامبر منتشر کردند. با تد والتر که یکی از اعضای این گروه در این مورد صحبت کردم. وقتی ساختمان پلاسکو سقوط کرد، ما به بررسی این اتفاق پرداختیم و بلافاصله این سوال برای ما پیش اومد که چرا این ساختمان سقوط کرد. از نظر این گروه از متخصصان گزارش رسمی دولت ایرادات اساسی داره. اول اینکه طبق ادعای گزارش رسمی انفجارها باید ناشی از فرو ریختن سقف‌ها باشه، اما از نظر علم فیزیک ریختن یک سقف روی سقف دیگه زمان مشخصی داره. ارتفاع هر طبقه یعنی سقف هر طبقه 2.3 متر تا 2.4 متر با کفش فاصله داشت. و اگر شما حتی کند شدن فرو ریختن هر سقف رو حساب نکنید و فقط شتاب سقوط آزاد رو در نظر بگیرید، 0.69 ثانیه لازمه که سقف هر طبقه پایین بیاد. بنابراین اگه مطابق نظر گزارش ملی پلاسکو فرض کنیم انفجارها ناشی از ریختن سقف یک طبقه روی دیگری بوده، فاصله بین انفجارها باید حدود نیم ثانیه باشه. اما طبق یک تحلیل صوتی که تد والتر و همکارانش بر روی تصاویر انفجارها انجام دادن، این فاصله خیلی کمتره. ستون اول این جدول ترتیب انفجارها رو نشون میده. اینکه صدای کدوم انفجار شنیده میشه. ستون دوم زمان انفجار رو در فیلمی که ما آنالیز می‌کردیم نشون میده. و ستون بعدی فاصله زمانی بین هر انفجار که بسیار کوتاه هستند. و ستون آخر تجمیع فاصله زمانی از انفجار اول تا انفجار هفتمه که میشه حدود نیم ثانیه.
داده ها نشون میده که این انفجارها در زمان بسیار کوتاهی اتفاق افتادن و به دلیل پایین اومدن یک سقف بر روی یک سقف دیگه نبودن. حتی اگر سقف همه طبقه ها با شتاب سقوط آزاد ریزش میکردن به این صورت نمیتونستن به عبارت دیگه ما 7 انفجار نزدیک به هم داریم و یک تخریب سریع، در حالی که ریختن یک سقف روی سقف طبقه پایین باید در زمان طولانی تری اتفاق بیفته. این یک حقیقت فیزیکیه. البته صرف نظر از این تحلیل صوتی نباید فراموش کنیم که شاهدهای زیادی وجود صدای مهیب رو تایید کردند. در لحظات آخری 2-3 تا انفجار بسیار شدید هم در طبقات بالایی ایجاد شد و همون یکی از عوامل بسیار زیاد تخریب ساختمون بود. بعد از اینکه دود سفید اومد یه انفجار بسیار مهیبی بود، یعنی صداش حتی موج انفجارش یه تکونی هم به من داد. البته هنوز نکات مهم دیگه‌ای هم هست. مثلا الگوی پخش شدن آوار در پلاسکو بسیار شبیه اتفاقیه که در تخریب‌های مهندسی شده میفته. یعنی ریختن کل آوار روی نقطه‌ای که ساختمون روی اون ساخته شده. دلیل این اتفاق هم اینه که آسیب کمتری به ساختمان‌های اطراف وارد بشه. چون در نمونه‌هایی که ساختمون بر اثر تخریب بخشی از سازه کج میشه، همیشه آسیب به ساختمان‌های اطراف وارد میکنه. نکته عجیب دیگه پیدا شدن مواد مذاب در باقی مونده های ساختمونه. نکته‌ای که در گزارش ملی پلاسکو بهش اشاره‌ای نشده. در فیلم هایی که وجود داره میشه مواد گداخته و مذاب رو دید. این تصویر گدازه هاییه که در زیر تخریب ساختمان پلاسکو هنوز روشن هست. علاوه بر این در اخبار رسمی هم وجود مواد مذاب و فلزات گداخته تایید شده. وجود این مواد یک سوال اساسی رو پیش میاره. چطور ممکنه که فولاد با آتش سوزی در یک ساختمون ذوب بشه؟ دمای لازم برای اینکه آهن یا فولاد ذوب بشه 1500 درجه سانتیگراد هست. یعنی 500 درجه بالاتر از دمایی که گرمترین آتش سوزی میتونه تولید کنه. که معمولا آتش سوزی ها به همین 1000 درجه سانتیگراد هم نمیرسن. 1000 درجه دمای بسیار زیادی برای آتش سوزی در یک ساختمانه. به احتمال زیاد دمای حاصل از این آتش سوزی در حدود 500 درجه سانتیگراد بوده. بنابراین این آتش سوزی نمیتونه پیدا شدن این همه فلز ذوب شده در باقی مانده ساختمان ها رو توضیح بده. تنها فرض باقی مونده برای وجود مواد مذابی مثل این استفاده از مواد منفجریه که قدرت ذوب کردن فلزات رو دارن. ترمایت بهشون میگن، مواد حرارت‌زایی که اخیراً استفاده میشه برای تخریب‌های کنترل شده. اینا ستون‌های مرکزی رو در واقع حذف میکنن با این مواد منفجره و چون ستون‌های داخلی هست میشه، ستون‌های خارجی به سمت داخل هدایت میشه و این باعث میشه ساختمون روی خودش فرود بیاد. در جریان حادثه پلاسکو مسائل مبهم زیادی هست که نیاز به تحقیق مجدد و پاسخگویی مسئولان مربوطه داره. از سخنگوی آتش‌نشانی تهران در مورد گزارش تد والتر و همکارانش پرسیدم، ولی با شنیدن این پاسخ به نظر میرسه بعد از ماه‌ها کم کم این موضوع داره به دست فراموشی سپرده میشه. من اصلا در جریان گزارش نیستم. بعد پلاسکو 1 سال و نیم گذشته، الان بعد 1 سال مال یه دانشگاهی یه چیزی منتشر کرده، من نمیدونم با چه ماهیتی و با چه رویکردی بوده. تنها واکنش رسمی به نکات مبهمی که تا به اینجا بررسی کردیم واکنش رئیس تیم گزارش ملی پلاسکو محمد تقی احمدی بوده که پاسخ روشنی به سوالها نداده، بلکه بیشتر به اطلاعاتی ارجاع داده که فقط خود تیم حقیقتیاب به اون دسترسی دارند، مثل نتایج آزمایش روی مواد یا یافته‌های مدلسازی کامپیوتری آتش‌سوزی پلاسکو یا متهم کردن گزارش حقیقتیاب آمریکایی به اینکه یک گروه جنجالی هستند. گزارش رسمی از سوالهای اصلی تفره رفت و حتی آتش‌نشانان هم از بحث و بررسی واقعه در کلاس‌های آموزشی منع شدند.
توی نامه اتوماسیون اطلاعیه دادن که توی شبکه‌های مجازی صحبتی از پلاسکو نکنید. بهشون هشدار داده شد. بچه‌ها گفتن که اگر این کارو می‌کنید حراست دنبالتون میاد و باعث میشه که خب از کار برکنار بشید، نمیدونم تبعات دیگه‌ای که براتون داره. تبدیل کردن فاجعه پلاسکو به یک مسئله امنیتی مثل همیشه منجر به این شد که بازار پخش شایعات داغ بشه. برای فهم این موضوع فقط کافیه نگاهی به این نمودار در سایت تابناک بندازیم. این جدول نشون میده که در این واقعه فقط ظرف 4 روز 20 خبر متفاوت منتشر شده که حداقل یک بار تکذیب شدن. متاسفانه حادثه پلاسکو نمونه از سردرگمی و عدم شفافیت خبریه. یکی از دلایلی که باعث شد حادثه پلاسکو بعد از مدت‌ها همچنان زنده باشه رها شدن آسیب دیدگان حادثه است و از میون اونها آتش نشانان مهمترین قربانیان این اتفاق بودند. در اثر این حادثه 16 آتش نشان جون خودشون رو از دست دادن. قربانی شدن آتش نشانان تنها به حادثه پلاسکو محدود نمیشه. اونها سالهاست که با کمبود تجهیزات مشغول به نجات شهروندان هستند. اما تا فاجعه پیش نیاد مشکلات رسانه‌ای نمیشه. به گوش همه برسونید ما بی‌کسیم، ما آتش نشانا بی‌کسیم. ما اگه همین چند تا مدیرم نداشته باشیم بدبختیم. مشکلاتی که اغلب به شهرداری مربوطه. پرداخت نشدن بودجه کافی برای آتش نشانان موضوع جدیدی نیست. اما جالبه که بعد از این فاجعه رحمت الله حافظی عضو شورای شهر تهران فاش کرد از بودجه 500 میلیارد تومانی آتش نشانی موجود که کفاف نیازهای آتش نشانی رو نمیداده، 200 میلیارد اون رو هم شهرداری به آتش نشانی پرداخت نکرده. برای اینکه بیشتر متوجه ابعاد مشکل بودجه و مسائل مالی در شهرداری باشیم، فقط کافیه یادآوری کنیم که در همین سال که آتش نشانی با این مشکلات مالی سر و کار داشته، سازمان بازرسی اعلام کرد شهرداری تهران 2200 میلیارد تومان اموال مردم رو به افراد خاص داده. ما میزان دارایی‌های شهرداری رو در هیچ کدوم از بخشا نمیدونیم آقای چمران. اگر شما که 15 سال اینجا هستید میدونید به ما بگید. وقتی من میزان دارایی‌های یک سازمان رو ندونم دارایی‌ها بذر و بخشش میشه. یک نوع فساد مشخص قراردادهای نجومی اونجا وجود داره. اشخاص خاص دارن بهره مند میشن، اطلاعاتش هم در اختیار ما قرار نمیدن. بازنده دوم در این ماجرا کسبه هستند که بیشتر اونها همه زندگیشون رو از دست دادن و تا الان هیچ وعده‌ای برای جبران خسارات عملی نشده. تجمع کسبه ساختمان پلاسکو برای تو دهنی زدن به رئیس بنیاد مستضعفان آقای سعیدی‌ها که به دروغ میخواد این ملک رو بالا بکشه و مردم رو آواره بکنه. مغازه ها رو داریم 14 ماه بیکاری، مغازه ها رو داریم 14 ماه بیکاری. وعده‌های رنگارنگی طی 1 سال و چندین ماه به کسبه داده شده. از پرداخت وام 300 میلیونی، دبیر کل کانون بانک‌ها و مؤسسات اعتباری گفت پرداخت تسهیلات 300 میلیونی به کسبه ساختمان پلاسکو در صورت آماده شدن ضمانت‌ها 10 روزه پرداخت می‌شود. تا استمهال بدهی وام‌هایی که کسبه قبلاً داشتن و همینطور بخشش بدهی‌های مالیاتی. کلیه افرادی که در مجتمع پلاسکو فعالیت می‌کردند بدهی مالیاتی ناشی از فعالیت کسبی اونها در همون مجتمع که تا سال 1394 بدهی داشتن اونها را مورد بخشودگی قرار دادیم. اما متاسفانه هر بار که من با یکی از این کسبه صحبت کردم هیچ نشانه‌ای از رضایت از مسئولان و وعده‌ها پیدا نکردم. اصلا وام 300 میلیونی فعلا به یک از 600 کسبه تعلق نگرفته. تو مصوبه‌های هیئت دولت استمهال وام ها بود، یعنی کسبه‌هایی که از بانک ها وام گرفته بودن بنا بود که 2 سال متوقفشون کنن، سود ندن بهشون. بعد از 2 سال یه سود و بخشش رو 50% رو دولت بده، 50% رو بانک بده که هنوز اتفاق نیفتاده. ما همه کاسب هستیم به خاک و گل نشستیم. ما همه کاسب هستیم به خاک و گل نشستیم. ما همه کاسب هستیم به خاک و گل نشستیم.
مشکل دیگه کسبه مربوط به بخش سالم پلاسکوه، موضوعی که رسانه‌ها مدت‌ها پوشش ندادن و صاحبانشون هنوز حق استفاده از اونها رو ندارن. کسایی که صدای ما رو میشنوید در این مکان میخوان حق و ناس مردم که 286 تا مقادر سالمه میخوان پایمال کنن. ساختمون پلاسکو در واقع یک ساختمون به شکل حرف ال انگلیسیه که ضلع شمالی اون تخریب نشده. بیشتر از نیمی از کسبه پلاسکو در این بخش فعالیت داشتن و بنیاد تصمیم میگیره که این بخش رو هم متوقف کنه تا کل زمین رو تبدیل به یک مرکز جدید بکنه. نظر کسبه گویا این هستش که مثلا با تقویت و مقاومت سازی یه ستون امکان استفاده از این هست. شما این رو هم رد میکنید؟ نه بله کاملا. اونجا باید جمع بشه یه ساختمون فاخر انشالله تو مجموعه ساخته بشه. این بخش بنابر اظهار کسبه سالمه و حتی سازمان مهندسی هم سالم بودن اون رو تایید کرده. شورای شهر و سازمان میراث فرهنگی هم تخریب بخش شمالی رو بی دلیل دونستن و از اصرار بنیاد مستضعفان برای تخریب این بخش اظهار تعجب کردند. کسبه و آتش‌نشانان قطعاً بازنده‌های اصلی فاجعه پلاسکو بودند، اما این فاجعه با همه ابعادش فرصت‌های جدیدی رو برای کمپانی ثروتمندی مثل بنیاد مستضعفان ایجاد کرد. در سالگرد ساخت پلاسکو اعلام شد زمینی به ابعاد 4200 متر به اسم پارکینگ اکبر به زمین پلاسکو ملحق بشه تا مرکز جدیدی احداث بشه. بنیاد قبول کرد و همت کرد بر اینکه زمین همون پارکینگ اکبر رو اضافه بکنه. جالبه که تا قبل از اعلام این خبر صاحب این زمین بیخبر از این تصمیم و فروش زمین بوده و عدم رضایت خودش رو هم از این ماجرا اعلام کرده. باید در نظر داشت که قیمت زمین برای پلاسکو نشینان متری 200 میلیون تومنه که اگه بر این اساس قیمت زمین رو بسنجیم، قیمت زمین پارکینگ در مجاورت این ساختمون میتونه چیزی حدود 1000 میلیارد تومن باشه. اما با وجود این قیمت و نارضایتی صاحب ملک، بنیاد نهایتا موفق شد طی جلساتی که با قوه قضاییه داشته از طریق اجرای احکام کل زمین رو به مبلغ 3 میلیارد و 800 تومن بخره و یک نزاع طولانی بر سر مالکیت زمین رو به نفع خودش خاتمه بده. حالا بنیاد صاحب کل زمینی هست که به شکل سرقفلی به کسبه واگذار شده بود و حالا تصمیم گیرنده نهایی برای آینده پلاسکو بنیاده. این مسئله در کنار وعده هایی که بر حل مشکلات کسبه داده شد منجر به اعتراضات دامنه‌دار کسبه شده، چیزی که همچنان ادامه داره. ماجرای پلاسکو بعد از ماه‌ها هنوز تموم نشده. شاید علت اون دست کم دو چیزه. اینکه پرسش‌های زیادی در ذهن مردم شکل گرفته که به درستی جواب داده نشده و اینکه مردمی که قربانی این بی‌تدبیری‌ها شدند به درستی مورد حمایت نبودند و خسارت‌هاشون جبران نشده.